سلام به همگی، امیدوارم شاد و سلامت باشید. بعد از ویدیوی معمای مانتی هال دیدم خیلی از شما در موردش سوال دارید یا اینکه فکر می‌کنید این مسئله 100% غلطه. برای همین وظیفه‌م بود که بیام بیشتر در موردش توضیح بدم، چون دارید اشتباه می‌کنید. فقط لطفاً تا آخر این ویدیوی کوتاه رو ببینید. حرفای قبلیمو کامل‌تر می‌کنم و سوالای شما رو جواب میدم. بعدش 2 تا روش جالبم میگم تا بتونیم خودمون این مسئله رو آزمایش کنیم و نتیجه‌اش رو ببینیم. اینجوری حتی اگه ریاضیاتش رو متوجه نمیشید میتونید به صورت عملی مطمئن بشید که واقعا درسته. خب دیدیم که ما 3 تا در داریم که پشت یکیشون جایزه است، اون 2 تای دیگه خالی ان یا یه چیز بی‌ارزش دارن. من به عنوان بازیکن چون نمیدونم پشت درا چه خبره، هر کدومشون رو که انتخاب کنم به احتمال 1/3 جایزه داره، به احتمال 2/3 پوچه. پس شانسی یکی رو انتخاب میکنم. حالا مجری مسابقه که برخلاف من از پشت تمام درها باخبره، یکی از اونایی که مطمئن جایزه نداره رو باز میکنه. یعنی حالا 2 تا در داریم که یکیش جایزه است، یکیش پوچ. بعدش به من میگه دوست داری همون انتخاب اول خودتو نگهداری یا اینکه عوضش کنی با اون یکی در باقی مونده. اینجا من با خودم میگم انتخاب اولم یا جایزه داره یا پوچه. دیگه خارج از این 2 حالت که نیست. پس احتمال برنده شدنم میشه 1/2 یا 50%. اون یکی هم دقیقاً همینه. یعنی فرقی نداره که روی انتخابم بمونم یا عوضش کنم. توی هر 2 حالت احتمال برنده شدن 50%. خب این استدلال مغز ما توی همچین شرایطیه، ولی متاسفانه باید بگم کاملاً اشتباهه. کسی که متوجه این موضوع شد یه نویسنده علمی بود به نام مریلین ساوانت. این خانم باهوش داخل مجله معروف پرید یه ستون مخصوص خودش داشت به نام اسک مریلین یا از مریلین بپرس. اونجا معماهای مختلف رو حل می‌کرد و به سوالای گوناگون جواب میداد. سال 1990 همین مسئله جنجالی مانتی هال رو داخل ستون خودش توی این مجله حل کرد. به این صورت که وقتی من یکی از درها رو انتخاب میکنم به احتمال 1/3 جایزه پشت همینه، به احتمال 2/3 پشت یکی از اون 2 تاست. هر کدومشون 1/3، جفتشون با هم میشه 2/3. پس وقتی که مجری یکی از اینا رو باز میکنه این احتمال 2/3 همچنان برقراره، با این تفاوت که چون یکیشون حذف شده حالا این 2/3 متمرکز شده روی اون یکی در باقی مونده. به خاطر همین اگه انتخاب اولتو نگهداری شانس برنده شدنت همون 1/3، ولی اگه عوضش کنی 2 برابر میشه، یعنی به احتمال 2/3 جایزه رو میبری. خب بیشترین سوال شما این بود که چرا وقتی مجری یکی از درها رو باز میکنه احتمال 1/3 منتقل میشه به اون یکی؟ چرا به همین در اولی که ما انتخاب کردیم منتقل نمیشه؟ سوال مهمیه. دری که مجری پوچ میکنه توزیع احتمالات روی همون مجموعه 2 تایی رو تغییر میده. با در اول کاری نداره. این از همون ابتدا که انتخابش کردیم احتمالش ثابت شده روی 1/3، چون اون موقع هنوز مجری اطلاعات جدیدی رو وارد بازی نکرده بود، هیچ دری رو پوچ نکرده بود. این اطلاعات جدید مجری فقط باعث پوچ شدن یکی از اون 2 تا در باقی مونده میشه. برای در ما هیچ اطلاعات اضافی نمیده، به خاطر همین احتمالش همچنان 1/3 باقی میمونه. استدلال ساوانت جنجال زیادی به پا کرد. خیلی‌ها توضیح میدادن که این حرفا قطعاً اشتباهه. یعنی وقتی مجری یکی از درها رو باز میکنه احتمال برنده شدن ما 50-50. حتی جالب اینجاست که تعدادی از ریاضیدانها، اساتید دانشگاه، متخصصین آمار معتقد بودن ساوانت داره اشتباه میکنه و نامه‌های اعتراض‌آمیزی براش میفرستادن. یه نمونهش پاول اردوش، ریاضیدان بزرگ مجارستانی بود. اینا حرفشون این بود که مگه میشه فقط با عوض کردن انتخاب اولیه شانس برنده شدن ما 2 برابر بشه؟ اصلا با عقل جور در نمیاد. با این حال تمام بررسی‌های بعدی همین اساتید و ریاضیدان‌ها نشون داد حرف ساوانت به طور کامل درسته. بعدش هم افراد دیگه‌ای با شبیه‌سازی‌های کامپیوتری تستش کردن و دیدن بله واقعا همینطوره که ساوانت میگفت. قبول دارم که توضیحات ریاضیش ممکنه یه مقدار سخت درک بشه، مخصوصاً برای افرادی که دانش کمی از علم احتمالات دارن. به هر حال اگه هنوز قانع نشدید پیشنهاد میکنم خودتون عملاً انجامش بدید. خیلی خیلی ساده است. هیچی نیاز نداره جز 3 تا کارت بازی و یه دوست که نقش مجری رو برای شما بازی کنه. میتونید روی یکی از کارت‌ها بنویسید جایزه یا اصلا چیزی ننویسید. مثلا تک گشنیز نقش جایزه رو داشته باشه، تک دل و خشت هم پوچ باشن.
حالا همینطور که شما چشماتو بستی، دوستت این 3 تا کارت رو به یه شکل تصادفی روی زمین میچینه. خودش هم میدونه کدومشون جایزه است. شما چشماتو باز میکنی و یکیشون رو انتخاب میکنی. دوستت هم یکی از کارت‌های بدون جایزه رو برمیگردونه، بعدش میگه انتخاب خودتو نگه میداری یا عوضش میکنی با اون یکی. شما به دفعات زیادی، مثلا حداقل 30 بار این بازی رو تکرار کنید، ولی هر بار روی همون انتخاب اولتون بمونید. تغییرش ندید. بعدش روی یک کاغذ یادداشت کنید که از این 30 بار چند بارشو برنده شدید. حالا 30 بار دیگه هم بازی رو تکرار کنید، با این تفاوت که هر بار انتخاب خودتون رو عوض میکنید با اون یکی کارتی که باقی مونده. اینجا هم دوباره تعداد دفعات برنده شدن خودتون رو بنویسید. در نهایت این 2 تا عدد رو با هم مقایسه کنید تا خودتون با چشم خودتون ببینید که با عوض کردن انتخاب تقریباً 2 برابر بیشتر برنده شدید. نکته مهمی که باید بهش دقت کنید اینه که هرچی تعداد دفعاتی که بازی رو تکرار میکنید بیشتر باشه، این 2 برابر شدن شانس رو بهتر میتونید ببینید. مثلا 60 بار روی انتخاب اول خودتون بمونید، 60 بار عوضش کنید. اگر هم حوصله انجام این بازی رو ندارید، به این شبیه سازی کامپیوتری دقت کنید که براتون اجرا میکنم. این برنامه رو علیرضا، یکی از اعضای خوب کانالمون، نوشته که بهم پیام داد و گفت برای اینکه مطمئن بشم معمای مانتیال درسته، کدش رو نوشتم و بهم ثابت شد که حقیقت داره. خیلی هم ساده است، به زبان جاوا اسکریپت. توی دیسکریپشن زیر همین ویدیو گذاشتمش تا اگه خواستید خودتون روی کامپیوتر اجراش کنید. گوگل هم بکنید، میتونید به زبان‌های مختلف پیداش کنید. خب این بالا تعداد تکرارهای بازی تعیین شده که 100 تاست، تعداد درها هم 3 تا. داخل این حلقه بازی رو 100 بار تکرار میکنه و هر بار جایزه رو به صورت تصادفی میذاره پشت یکی از درها. اینجا کار بازیکن رو انجام میده، یعنی رندوم یکی از این درها رو انتخاب میکنه. این قسمت هم همون کار مجریه، یعنی با اطلاع از اینکه جایزه کجاست یکی از درهای پوچ رو حذف میکنه. در واقع شبیه اینه که 100 بار این بازی انجام میشه و اون انتخاب اول رو تغییر نمیده، 100 بار دیگه هم تکرار میشه و انتخابش رو عوض میکنه. در نهایت تعداد برنده شدنهای هر کدوم از این 2 حالت رو برامون مینویسه تا خودمون مقایسه کنیم. چند مرتبه اجراش میکنم و همونطور که میبینید بدون هیچ استثنایی هر بار وقتی انتخابش رو عوض میکنه 2 برابر بیشتر برنده میشه. یه نکته هم این آخر اضافه کنم که خیلی از سوالای شما اصلا جزو معمای مانتیال محسوب نمیشد. چیزی که ما داریم در موردش بحث میکنیم دقیقاً به این صورته که تعدادی در داریم که یکیشون جایزه داره، ما یکی رو انتخاب میکنیم، مجری همه رو باز میکنه غیر از یه دونه و بعدش این آزادی رو به ما میده که بین این یه دونه و در خودمون جابجا بشیم. همین. هر تغییری که توی این شرایط اولیه ایجاد کنید دیگه اسمش معمای مانتیال نیست. یه مسئله دیگه میشه با احتمالات متفاوت. خلاصه اینکه بازم سعی کردم نشون بدم معمای مانتیال بدون هیچ شکی درسته. اگه ذره ایراد داشت اصلا ویدیوشو نمی ساختم، یا اگه بعد از انتشارش میفهمیدم درست نیست قطعاً پاکش میکردم و ازتون عذرخواهی میکردم، چون اعتماد شما در واقع بزرگترین سرمایه کانالمونه. کلاً هدفم از این موضوع این بود که نشون بدم این تصوراتی که ذهن ما از بحث شانس و احتمالات داره یه وقتایی اشتباهه. تقصیری هم نداریم، مغزمون طوری تکامل پیدا کرده که نیازی به دونستن همچین موضوعاتی نداشتیم. کاملا طبیعیه. مهم اینه که به ریاضی و اینجور شبیه سازی‌های کامپیوتری اعتماد کنیم. مغز میتونه خطاهای بزرگی داشته باشه.